یه جور دیگه دیتا رو هم بفرستید، یعنی فقط صرفا آل نباشه. یعنی چی؟ مثلا بیاید و تقسیم بندی بکنید صفحتون رو. یعنی چی؟ این به طور مثال من میخوام دو تا اینجا ببینم، بقیهش بره تو صفحات دیگه، همون پجینیشن خدا. یه دستور و یه متد خیلی ساده داره، حالا کمکتون نمیده، باید خودتون نمیسید، این همه پجینیت خب. و این پجینیت اگه کنترل پی هم بزنید که کمکتون نمیده، برمیگردید میگه من دوتا میخوام تو صفحه هم نمایش بده بکنه، اسمش هست پجینیت. الان بزنید ببینید دوتا نمایش پیدا که ولی بقیه رو به شما نمایش نمیده. خب نکته بعدش، یعنی اینجا دستوری داریم به نام دقیقا مقدار سلایدر و این دستور لینکس رو یا متد لینکس هستش رو به این سلایدر پاس میزنید و این پایه میبینید که براتون پجینیتش کرد. حالا البته اینو میشه کاستومایزش کرد و بکشونیش، حالا چه میدونم وسط رنگ و قیافش رو عوض کنید. سی اس اسش مربوط به خود پکیج خود در واقع لاراول هستش که میتونه تغییراتش بده. الان که من دو رو بزنم آیدی 3 و 4 رو قرار گرفت و 3 رو بزنم آیدی 5 و 6 رو. خیلی از وبسایت‌ها برید این پجینیت وجود داره و تو لاراول به راحتی تمام کو خیلیتون میشه. اگه بخواید توی پیور یا شیگرای بیاید پجینیت رو بسازید، اصلا یه سری موارد نوشتنش به نظر من وقتگیره، یکیش همین پجینیشن هستش. راحت میتونید با همین متد پیاده سازیش بکنید و تو اینجا نمایشش بده. حالا اگه من میکردم سه تا، خب طبیعتا سه تا نمایش میداد و اینجا اگه من مقدار یک رو بزنم، یک دو سه رو قرار میده و دو رو بزنم در واقع 4 5 6 رو بهتون نمایش میده. اگه دست خودتون چند تا باشه تو صفحتون، بستگی به خودتون و نوع طراحی شما داره. خب ما تو این جلسه با insert و create fillable guard اینا همه آشنا شدیم، با آل آشنا شدیم، چجوری دیتا بفرستیم تو ایندکس آشنا شدیم و پجینیت هم آشنا شدیم. هنوز خیلی کار داره الگوئنت. الگوئنت رو کامل بررسی خواهیم کرد، انواع اقسام مدلاشو و یه خروجی مختلف رو میگیریم که انشالله الگوئنت رو اوکی بشیم. یه موارد بعدی دیگه خیلی ساده تر سریع تر جلو میریم و تا بریم به یه پروژه برسیم که یه پروژه رو پیاده سازی کنیم. خب موفق و معید باشید برای